سلام به روی ماه همه شما مهربونای خودم. شما خوشقلبایی که توی این چند روزی که برگشتم اونقدر عشق و انرژی مثبت نثارم کردید که واقعا نمیدونم با چه زبونی باید ازتون تشکر کنم و قدردانتون باشم. فقط اینو بدونید که خیلی دوستتون دارم و جاتون تا ابد تو قلب من محفوظه. عزیزای دلم، امشب اومدم تا قسمت 8 از سرگذشت ارغوان رو واسهتون روایت کنم. امیدوارم از شنیدنش لذت ببرید و لحظات خوبی پیش رو داشته باشید. بریم بشنویم. میگم خبری از بابک نداری؟ با این حرفم چپ چپ نگام کرد که گفتم یعنی منظورم اینه که به فرید زنگ نزدی؟ به وضوح دیدم که دست باچه شد، اما سر خودش رو جمع جور کرد و گفت نه، خبر ندارم. راستش ترسیدم و دیگه جرئت نکردم بیشتر از اون پابیچش بشم که مبادا حرفی بزنه و من چیزی بشنوم که ازش وحشت داشتم، که کابوس اون روزای من شده بود. ترجیح میدادم تو بیخبری خودم دست و پا بزنم، ولی از حقیقت تلخی که میتونه زندگیمو به خاک سیاه بنشونه خبردار نشم. مرام خسته از اتفاقات پشت سر گذشته توی 48 ساعت اخیر همونجور نشسته سرش رو روی تخت گذاشت و به خواب عمیقی فرو رفت. اما من دلشوره عجیبی به جون فکر و دلم افتاده بود و اصلا اجازه نمیداد حتی واسه یه لحظه هم که شده پلک روی هم بذارم و به خواب برم. یعنی نه این که دلم نخواد بخوابم. چرا؟ اتفاقا دلم میخواست بخوابم. اما هر بار که چشمام کمی گرم میشد، صورت غرق از اون مایه قرمز بابک جلوی چشمم نقش میبست و صدای جیغ و هوار نازی گوشمو خراش میداد. یادمه دمدمای صبح بود و هوا کم کم داشت روشن میشد که تقه محکمی به در اتاق و قبل از اینکه بخوام چیزی بگم پرستاری جوان به همراه 2 سرباز و یه افسر وارد اتاق شدن. هاج و واج بهشون نگاه میکرد که پرستار آب دهنش رو قورت داد و رو به افسر مرامو با دست نشون داد. خودشه. آخ که چقدر اون لحظه دلم میخواست خیال کنم برا بلایی که سر من آوردن اومدن سراغش، چون هیچ دوست نداشتم حرف دیگه ای از افسر بشنوم. نگاهی به مرام انداختم که هنوز خواب بود و خبر نداشت بالا سرش چه خبره و وحشت زده روی تخت نشستم. چی شده؟ چی کارش دارید؟ افسر به سرباز اشاره کرد بره سر وقت مرام و خودش برگه‌ای بلند بالا نشونم داد. حکم بازداشت شوهرت از تهران ابلاغ شده خانم. در حالی که احساس می‌کردم دیگه هوایی نیست واسه نفس کشیدن گفتم به چه جرمی؟ افسر اخماشو تو هم کرد و درست همون زمان سرباز با بیرحمی زیر بغل مرامو گرفت و بلندش کرد. ایشون متهم به از بین بردن کسی هستن. مرام با کاری که سرباز باهاش کرده بود بالاخره چشم باز کرد و واسه چند لحظه گیج نگامون کرد. وحشت زده تر از قبل از روی تخت بلند شدم و سعی کردم مانع از دستبند زدم به دستش بشم، ولی نذاشتن. افسر به زور دور نگاهم داشت و مرام با عقل سعی کرد قانعشون کنه که عمدن کاری نکرده. من کاری نکردم جناب سروان. من فقط خواستم نامزدم و نجات بدم. خیلی خوب. اینا رو بعداً تو آگاهی توضیح میدی. فعلا باید بریم. اما من نمیتونم بیام جناب سروان. زنم اینجا مریضه و تنهاست. هولکی کفشامو پام کردم و گفتم منم باهاتون میام. مرام عصبی تشر زد. لازم نکرده. بمون همینجا تا خبر کنم داداشم بیام ببرن ده. اما آخه همین که گفتم ارغوان جان. افسر پرید وسط جر و بحثمون. زیاد هرس نخور گل پسر. خانومتم شریک جرمته، باید واسه یه سری از توضیحات بیاد باهامون. در حالی که تمام تن و بدنم میلرزید زیر لب لعنتی نثار بابک کردم. مرام همونطور که یه دستش به دست سرباز بود کارای ترخیص انجام داد و هر دو با هم با ماشین کلانتری از بیمارستان زدیم بیرون. تو تمام مسیر من فقط گریه میکردم، اما بی صدا که مبادا حوصله کسی از آبقوره گرفتنم سر بره و خلقش بیشتر از این تنگ بشه. به کلانتری که رسیدیم زنی چادر پوشیده چادری کهنه و ضخیم داد دستم تا سرم کنم و مرامو ازم دور کردن. هر دو با ترس و وحشت به هم نگاه میکردیم. من از ترس دور شدن از مرام از ترس آینده مبهم هر دومون. چند لحظه ای که قد سال واسم گذشت توی راه رو نشستم تا بالاخره اسممو خوندم و وارد شدم به اتاق. مردی که پشت میز توی اتاق نشسته بود چهره‌ای بی‌نهایت جدی داشت، با ریش و سیبیلی انبوه. خب خانم، توضیح بده ببینم تو اون مهمونی چی کار میکردی؟ از ترس بود یا نمیدونم حماقت که شروع کردم همه چیزو براش توضیح دادن. از به بسم الله گفتم تا نون پایان. مرد با چنان دقتی به حرفام گوش میکرد که انگار این جزئیات راستی کمکی به حل پرونده میکرد. حرفام که تموم شد با صورتی خیس از اشک نگاه مظلوم و مفلوکی بهش انداختم. تو رو خدا بگید که شوهرم بالای چوبه نمیره.
مرد بی خیال کاغذ سفیدی جلوی دستم گذاشت و یه خودکاربی که آبی رنگ و سرد از سمتم و غرید. خاطرات عشق و عاشقی قبلش رو فاکتور بگیر و اتفاقای روز مهمونی رو بنویس اینجا. بعدم امضاش کن. ترسیده هر کاری که گفته بود انجام دادم. نگاهی به برگ انداخت و گفت حالا میتونی بری. اما شوهرم چی؟ اون اعزام میشه تهران. چون شاکی خصوصی داره و پروندهش اونجا در حال پیگیریه. گریم شدت گرفت که مرد بی‌حوصله سربازی رو صدا زد تا بیرونم کنه. کلافه و سردرگم در حالی که نمیدونستم باید تو شهر غریب چی کار کنم، توی راه رو نشستم و با دست صورتم رو پوشوندم و شروع کردم به گریه کردن. گریه واسه زندگی که هنوز شروع نشده داشت تباه میشد. به شدت احساس ناتوانی داشتم. از اینکه هیچ کاری از دستم بر نمی اومد، حس خیلی بدی داشتم. مرام گیر افتاده بود و من باید تنها و غریب برمیگشتم به جایی که هیچ آشنایی جز مرام نداشتم. تو رو خدا جناب سروان، حداقل اجازه بدید بازنم 2 دقیقه حرف بزنم. خواهش میکنم. ارغوان. با شنیدن صدای وحشت‌زده مرام دست از روی صورتم کشیدم و از جا پریدم. سربازی سعی داشت به زور از ساختمون ببرتش بیرون. ارغوان جان، همینجا منتظر بمون، خانداداش و آقام دارن میان. باهاشون بیا تهرون. بهشون سپردم واسم یه وکیل خوب بگیرن. از هیچی نترس عزیزم. برمیگردم پیشت. بعد از مامان تو این دنیای بزرگ مرام تنها کسم بود. پشت و پناه و تکیه‌گاه هم بود. و حالا داشتم به چشم خودم میدیدم که چقدر الکی و راحت داره از دستم میره. دویدم دنبالش و التماس کردم بذارم منم باهاش برم. ولی مگه کسی بهم توجه میکرد؟ من زجه میزدم و مرام عربده میزد که بذارن با هم حرف بزنه. اما هیچ کسی گوشش بدهکار نبود. به زور سوار ماشینش کردن، جلو جفت چشام ازم دورش کردن. وسط حیاتی کلانتری نشستم رو زمین و چادرم رو روی صورتم کشیدم که مبادا چشمم به چشم کسی بیفته و بی خجالت شروع کردم به گریه کردن. مدت زمان زیادی تو همون حال بودم. اما هیچ کسی سر وقتم نیومد. تا اینکه بالاخره خودم از روی زمین بلند شدم و چادر رو جمع کردم و تحویل دادم و از کلانتری زدم بیرون. نباید خودمو میباختم. باید محکم پشت مرام در میومدم. باید جفتمونو، زندگیمونو از این منجلاب نجات میدادم. قصد داشتم ماشینی دربست کنم و تنها راهی تهرون بشم. وسط روز بود و خیابونا شلوغ. توی شهر غریبی بودم که هیچ کس و هیچ چیزی رو نمیشناختم. برای تاکسی دست بلند کردم و ازش کمک خواستم. آقا، میخوام برم تهرون. ارغوان. صدای آشنای زنی اجازه نداد حرفمو کامل کنم و با ترس و وحشت برگشتم سمتش. خودش بود. خاتون. با یه چادر مشکی که روی سرش بود پشت سرم وایساده بود و نگاه میکرد. توی اون وانفسا حاضر بودم از تنهایی بمیرم. ولی با اون زن تنها نشم. کلافه چشمم روی هم فشار دادم و گفتم تو اینجا چی میخوای؟ اخماشو تو هم کرد و گفت مرام گفتیم هوای تو. عین خودش اخ. اما مرام گفت بابا علی و خانداداشش میان. علی مونده ده تا پول جور کنه. من به جاش اومدم. مرادم رفته تو کلانتری ببینه شما چه غلطی کردین. به چشمای عسلیش خیره شدم که هیچ نشونی از غم و ناراحتی درش نبود و حتی میشد گفت یه جورایی خوشحالم به نظر میرسید. مرام گناهی نکرده. در حالی که پوزخند میزد گفت معلوم میشه. بی‌حوصله از بس باهاش شما اونور کردم و منتظر مراد شدم. چند دقیقه بعد مراد با صورتی خیس از عرق و عصبی از کلانتری بیرون زد و به محض دیدن من اخمش غلیظ‌تر شد. من از همون اولم حسم به این دختر خوب نبود. بفرما. به خاطر این دختره هر جایی مرام آدم از بین برده. دلم می‌خواست یه چیزی بهش بگم. اما روح ازش گرفتم. چون الان وقتش نبود که بخوام به دریوریاش اهمیت بدم و از حرفاش دلخور بشم. واسه همین فقط آروم گفتم مراد خان لطفاً. حرسی دستشو بلند کرد تا کشیده یا شایدم مشتی حوالی صورتم کنه که خاتون خودشو انداخت وسط. نه واسه خاطر این که نگران کتک خوردن من باشه. نه اصلا. درد خاتون نداشتن حوصله درگیری، اونم جلوی در کلانتری بود. اینا از تک تک رفتار و حرکاتش میشد فهمید. مراد خواهش میکنم الان وقت این حرفا نیست. باید بریم تهرون ببینیم چه خاکی باید تو سرمون بریزیم. مراد به ناچار چشم ازم گرفت و به نیسان آبی رنگ یه گوشه خیابون پارک شده بود اشاره کرد. بریم. ولی دختر وای به روزگارت اگه یه تار مو از سر مرام کم شه. نگاه نمی‌کنم عقد کردشی. چنان بلایی به سرت میارم که اون سرش ناپیدا. نمیدونم چرا نمیتونستم باور کنم. نمیتونستم هیچ جوره باور کنم که این حرص و عصبانیتش به خاطر گیر افتادن مرام بود. مراد پشت فرمون نیسان نشست و خاتون ازم خواست من اول سوار بشم و خودش کنار در بشینه.
نزدیک مراد نشستن تو حالت عادیم. واسه منی که خاطره وحشتناکی از برخوردای قبلی باهاش داشتم سخت بود. چه برسه به اون اوضاع احوال ناجور. مستاصل به عقب ماشین که خالی بود نگاه کردم. من میرم عقب میشینم. شما راحت باشید. مراد غضب‌وار نگام کرد و من از ترس زبونمو گاز گرفتم. برو سوار شو دختر. راستی یاده نمیشه عقب بشینی که. روم نشد بگم پس تو بشین کنار مراد تا من کنار در بشینم و به ناچار سوار شدم. از تصور اینکه کنار مراد باشم چندشم میشد. واسه همین سعی کردم بیشتر به خاتون بچسبم و از هر تماسی با مراد خودداری کنم. مرادی که انگار به جونم تشنه بود و گاه و بیگاه نفسای هرسدارش رو چنان با فشار بیرون میداد که بوی تند دهنش کل اتاقک نیسانو پر میکرد و حال من داشت به هم میخورد. حدوداً ساعت 1 ظهر بود که رسیدیم جلوی در خونه. مراد جان، من هوس ساندویچ بندری کردم. با دهنی باز چرخیدم سمت خاتون که از ماشین پیاده شده بود و چادرش افتاده بود روی شونه‌هاش و با لبخندی لبند به مراد نگاه می‌کرد. آخ گفتی. شما برید بالا، من میرم چند تا بندری دبش میگیرم و میام. گفتم مگه نمیریم سر وقت مرا؟ مراد چپ چپ نگام کرد. تو برو بالا تا جلوی در همسایه یه چیزی وارد نکردم دختر. آخ که چقدر کفری بودم. عصبی از تمام اون دندون روی جگر گذاشتن که چند ساعت قبل دندون قروچه‌ای کردم. این کارا یعنی چی آقا مراد؟ من زن مرامم. مراد عصبی‌تر از خودم زیر بغلمو گرفت و هولم داد سمت خونه. آخه اگه من دیروز خونه بودم که تو الان زن مرام نبودی دخترگه. با پادرمیونی خاتون مراد زبون به دهن گرفت و باقی حرفشو خورد. باشه بسه، من و ارغوان میریم بالا، تو برو نهارو بخر و بیا. تا خواستم مخالفت کنم خاتون دستمو گرفت و کشوندم سمت خونه. وزیر لب غرید. دختر باشه کمه گرسنه که نمیشه راه افتاد دور شهر. باید اول یه چیزی بخوریم تا ذهنمون باز بشه یا نه؟ بچه که نبودم. میفهمیدم نه برای خاتون اهمیتی داره که مرام تو چه وضعی گیر کرده، نه حتی برای مراد مهمه. انگار هر دو نفرشون به بهونه مرام و وضعیتش از ده فرار کرده بودن و پناه برده بودن به جایی که دور از هر آشنایی باشن. وارد خونه که شدم عطر مرام پیچیده بود. با ولع عطرشو به ریه هم فرستادم و بغضم سروا کرد. حتی یه لحظه فکر کردم با آینده وحشتناکی که ممکن بود پیش رومون باشه روح از تنم جدا میکرد. با حال زار شماره موبایل فریدو که از حفظ بودم گرفتم. بعد از چند تا بوق ممتع درست وقتی که قصد قطع کردن داشتم صدای خستش تو گوشم پیچید. بله. حقیق گریه اما نمیداد درست حرف بزنم. الو فرید، ارغوانم. چند لحظه ای بینمون سکوت شد تا دوباره صداش به گوشم برسه. ارغوان، تو کجایی دختر؟ این چه کاری بود کردین شما آخه؟ فرید، خونه مرامم. خونه مرام گیر افتاده فرید. میدونی؟ کمکم کن. میدونم ارغوان، میدونم. ولی آخه چجوری؟ شما که رفته بودین. مگه به کسی گفته بودین چی کار کردین؟ کسی جز شما دوتا از ماجرا خبر داشته؟ ترسیده سر تکون دادم. جوری که انگار فرید از پشت گوشی حرکت سرمو میدید. و گفتم نه، هیچ کسی نمیدونست. من بیمارستان بستری بودم، یهو اومدم بالا سرمون. میدونم. نازی خبرها رو بهم داده. حتی گفت یه زن آمار شما رو بهش داده. چی؟ زن؟ کدوم زن؟ گوشم به حرفای فرید و چشمم به خاتون بود که درست تو آستانه در اتاقم وایساده بود و بهم نگاه میکرد. راستی رنگش پرید یا من اینجوری فکر میکردم. ولی مطمئنم که هول برش داشت و از ترس یه قدم عقب رفت و برگشت تو اتاق. آره، یه زن. ببین ارغوان، حال بابک بد نیست. یعنی خوب نیست، اما خب اونقدر هم بد نیست. زنده است. فقط کمرش آسیب دیده و متاسفانه ضربه‌ای که به سرش خورده باعث شده چیزی یادش نیاد. شوکه گوشی تلفن رو توی دستم جابجا کردم. چی میگی؟ بابک زنده است؟ آره. پس می‌خواستی مرده باشه؟ من که همون روز مرام گفتم حال بابک بد نیست. گفتم نگران نباشید. گیج و منگ روی زمین نشستم. نمیدونستم از زنده بودن بابک خوشحال باشم یا از شیره‌ای که مرام به سرم مالیده بود غصه دار. ارغوان، هستی؟ الو؟ هان، چی میگی؟ حواسم نبود. میگم بیا برو ملاقاتش. شاید راضی شد رضایت بده. کلافه گفتم مگه نمیگی چیزی یادش نمیاد؟ پس چطوری شکایت کرده؟ اون زنه، خدمتکاره. اون با نازی شهادت دادن که مرام و موقع ورود به اتاقش دیدن. البته تا زمانی که خود مرام اعتراف نکنه یا بابک چیزی یادش نیاد قاضی حکم قطعی نمیده. باید یه وکیل خوب واسش بگیری. کلافه چنگی به زانوم زدم و گفتم باشه، حتما.
مرسی که بهم خبر دادی. گوشی رو که قطع کردم حس می‌کردم در حالی که انگار یه بار سنگین از روی شونه‌هام برداشته شده، اما دلشوره عجیبی هم به دلم افتاده. فکر اون زن، فکر دروغ من، اونم تمام این مدت، فکر وضعیتی که توش گیر کرده بودم. همه دلشوره‌ای به دلم مینداخت که حالمو لحظه به لحظه بدتر. چه خبر؟ خاتون دست به کمر بالا سرم وایساده بود و با ژستی طلبکار نگام میکرد. شک نداشتم اون زنی که نازی ازش به فرید گفته بود خودش بود. واسه همین حرسی از جا بلند شدم و سینه به سینه‌اش ایستادم. فکر کردی اگه به نازی خبر بدی ما کجاییم زندگی من و مرام اصلا میپاشه؟ انتظار داشتم بعد از کمی دستپاچگی خودشو پیدا کنه، ولی نه. خاتون پروتر از اون چیزی بود که من میشناختم. پوزه اون شوهر از خود رازید باید به خاک مالیده میشد. حالا هم که میبینی چنانی تو گل فرو رفته که حالا نمیتونه در بیاد. هاج و واج به این همه وقاحت نگاه میکردم که خندید. چیه؟ انتظار داشتی بگم نه؟ جون علی من کاری نکردم. اتفاقا کردم، خوبم کردم. مرام حقش تا آخر اون پشت میله های زندون بپوسه. اون باعث شد من گیر بیفتم تو این زندگی نکبت. پس نبایدم رنگ خوشبختی ببینه. زبونم از حرص و ترس بند اومده بود. اما سعی کردم خودم رو جمع جور کنم و عصبی کوبیدم تخت سینه‌ش و گفتم زنی که یه آشغال. هیچ میدونی چی کار کردی؟ اگه رضایت ندن چی؟ شروع کرد بلند خندیدن. چه بهتر. کلاً واسه همیشه شرش از زندگیم کم میشه. با این حرف خاتون فهمیدم از زنده بودن بابک خبر نداره و گفتم لعنت بهت. تو دیگه چجور حیوانی هستی؟ البته حیف از حیوان. تا از حیوانم کمتری. و اجازه دادم تو خیال خام خودش قوطه بر باشه. چیزی نگفتم و از کنارش گذشتم و سرگردون پناه بردم به اتاق و تک تک کشوهای کمدو گشتم تا شاید پولی پیدا کنم. تمام پولو پس انداز خودم تو چمدون توی روستا مونده بود. مرامم که انگار هیچ پولی تو خونش نداشت. تمام کشوها یا خالی بودن یا پر بود از کاغذهای چرک نویس و خنزل پنزل. کلافه موهامو چنگ زدم و روی زمین نشستم. این موهای توئه؟ خاتون با پوزخند به قاب روی دیوار اشاره میکرد. هرسی نگاش کردم و گفتم زنگ بزن به بابا علی بگو پول لازمیم. دوباره خندید. از همون خنده های هرس درار. بیچاره. واسه که خودتو به آب آتیش میزنی. واسه مردی که از چشمش یه زن هر جایی هستی. فهمیدم منظور شعر توی قاب عکسه و هرسی از جا بلند شدم و قابو برداشتم و بی فکر پرت کردم سمتش که اگر جا خالی نداده بود صورت خوشگلش داغون میشد. خفه شو، فقط کاری که گفتمو بکن. ترسیده نگام کرد. وحشی. نزدیک بود ناکارم کنی. عصبی تر از قبل حمله ور شدم سمتش و موهاشو چنگ زدم. یالا شماره بابا علی رو بده. در حالی که از درس صورتش جمع شده بود پوزخند زد. فکر کردی من اونقدر خرم که بذارم علی دار و ندارشو بفروشه تا خرج وکیل کنه؟ کور خوندی دختر. من اگر سر شوهرتو نبرم بالای چوبه خاتون نیستم. شاید اگر از زنده بودن بابک خبر نداشتم اون لحظه با حرفای خاتون ترس چنبره میزد دور قلبم و چنان قالب تویی میکرد که زانوهام تا سطح راست نمیشد. ولی ته دل من یه جورای قرص بود و امید داشتم با جور کردن یه وکیل درجه 1 بتونم مرامو نجات بدم. واسه همین نفس عمیقی کشیدم و موهاشو رها کردم و منم عین خودش با پوزخند نگاش کردم و گفتم منم اگه نجاتش ندم ارغوان نیستم. همون لحظه‌ای که خاتون با بهت به صورت مطمئنم نگاه میکرد مراد با نایلونی پر از ساندویچ و نوشابه وارد اتاق شد. چه خبرتونه شما دوتا؟ با تنفر یه نگاه به خودش و یه نگاه به نایلون توی دستش انداختم. مطمئن بودم مرادم خیال میکنه بابک مرده و برادرش به جرم از بین بردن یه نفر دستگیر شده. ولی چطور این همه بی خیال بود؟ هیچی. خانم هار شده شماره علی رو میخواد. مراد خندید. خب بده بذار با هم حرف بزنن و همدردی کنن. مهم سند خونه است که آقام نمیتونه پیداش کنه و بفروشه. فهمیدم مراد و خاتون فکر همه جاش رو کردن و برای بدبخت کردن من و مرام حاضرن هر کاری بکنن. عصبی از اتاق بیرون زدم و دویدم سمت در خروجی که مرادم دنبالم دوید. کدوم گوری میخوای بری؟ تقلا کردم بازومو از چنگش در بیارم که محکم‌تر فشارش داد. میخوام برم دیدن مرام. ولم کن. ولش کن مراد. بذار بره ببینم با جیب خالی میخواد چه غلطی بکنه. با حرف خاتون چنگ مراد از دور بازوم آزاد شد و من تقریبا از دستشون فرار کردم. با تمام قوا دویدم توی کوچه. بعد از فوت مامان اون بلایی که خانده‌ای سرم آورد این دومین لحظه زندگیم بود که با تمام وجود احساس بی‌کسی می‌کردم. نه جایی رو داشتم که نه کسی رو میشناختم که بتونه کمکم کنه. دویدم سر کوچه و وارد اولین مغازه شدم.
پیرمرد لابلای یه مش ساعت کهنه نشسته بود و از پشت عینک درشت تا استکانیش ساعتی بزرگ و تعمیر می‌کرد. حاجی، اجازه میدی از تلفن مغازت به داداشم زنگ بزنم؟ از بالای عینکش چند لحظه‌ای نگام کرد و بعد تلفن مغازه که روی پیشخون بود هل داد سمتم. خواهشاً مزاحم کسی نشی واسه من درد سر بشه. دستواش چشمی گفتم و شماره فریدو چند بار گرفتم تا بالاخره جواب داد. الو فرید، ارغوانم. میشه بیای خونمون دنبالم؟ میخوام برم ملاقات بابک. پیرمرد همچنان با دقت نگام میکرد. انگار از حالت هول و دستپاچه من ترسیده بود که مبادا براش درد سر بشم. کجایی تو ارغوان؟ چرا صدات میلرزه؟ فرید، حالا وقت این حرفا نیست. تو رو خدا زودتر بیا. واسه تعریف میکنم. فرید که قول داد زود خودشو برسونه، گوشی رو قطع کردم و از پیرمرد که هنوز با ترس نگام میکرد تشکر کردم و از مغازه زدم بیرون. یه رو بی سر کوچه قدم زدم تا از دور وانت فریدو دیدم که تون تون واسم نور بالا میزد. هر زده دویدم سمتش و قبل از اینکه ماشین کاملا از حرکت بایسته، در جلو رو باز کردم و سوار شدم. فرید که معلوم بود حسابی ترسیده و نگرانه، چش دوخ به صورتم. خوبی ارغوان؟ اتفاقی افتاده؟ کسی دنبالت کرده؟ چرا اینقدر پریشون احوالی؟ نه خوبم. یعنی بد نیستم. فقط تو رو خدا را بیافریم که عجیب به کمکت نیاز دارم. فرید آدم کم حرف و آرومی بود. جوری آروم که حتی توی اون شرایطم میتونم از کنارش نشستن آرامش بگیرم. تا برسیم بیمارستان واسش تعریف کردم که برادر و نامادر با هم چی کار کردن و حتی گفتم حدس میزنم زنگ زدم به نازی کار خاتون باشه که فرید اخم ظریفی کرد. اشکال نداره ارغوان. عدو سبب خیر شده. تا کی میخواستیم فراری باشین؟ شکر خدا بابک زنده است و قصاصی در کار نیست. بی هوا یاد دروغ مرام افتادم و بغ کرده لب چیدم. اما مرام به من گفت حال بابک اصلا خوب نیست و امیدی به زنده بودنش نیست. فرید خنده ی ریزی کرد. امان از دست مرام و این زرنگ بازیاش. ببین چجوری عذاب گلالود ماهی گرفته واسه خودش. گیج نگاش کردم. خنده شدت گرفت. ارغوان، خب معلومه واسه این که مجبور بشی زنش بشی این دروغو بهت گفته دیگه. هاج و واج نگاش میکردم که ماشین رو یه گوشه پارک کرد و چرخید طرفم. چرا این ریختی نگاه میکنی؟ ازش به دل نگیر. عشق آدمو کور و کر میکنه ارغوان. الانم بپر بریم پایین ببینیم این آقا بابک راضی میشه شکایتشو پس بگیره یا نه. از اینکه مرام دروغ گفته بود ناراحت، ولی وقتی به حرفای فرید و دلیل دروغ گفتن مرام فکر میکردم دلم یه حالی میشد. یه حالی شبیه به قنج رفتن از ذوق. ولی استراب دیدار با بابک و خانواده‌اش اجازه نمیداد ذوقمو نشون بدم. شونه به شونه فرید وارد بیمارستان شدم. دلهره چلم افتاده بود که نفسم به سختی بالا می اومد. فرید توی راه رو ایستاد و رو کرد بهم. ارغوان، تمام تلاشتو بکن. باشه؟ حیف مرامه که عمر و جوونیش پشت میله‌های زندون تلف بشه. سر تکون دادم و باقی راهو تنهایی پیش گرفتم. از دور حاجی و پسراشو دیدم که جلوی در آخرین اتاق روی صندلی نشسته بودن و حرف می‌زدن. روبرو شدن با حاجی رو نداشتم و دلم می‌خواست از همونجا راه رفته رو برگردم، ولی دیگه دیر بود. خجالت نمی‌کشی دختره پاپتی؟ اینجا چه غلطی می‌کنی تو؟ با صدای جیغ جیغوی نازی حاجی و پسرا چرخیدن سمتم و بند دل من درست شبیه به طناب پوسیده‌ای که به باد کمجونی بند بود با صداش پاره شد. آب دهنمو قورت دادم و قدم برداشتم سمت حاجی و تقریبا نازی و بقیه رو نادیده گرفتم. سلام حاجی. روسیا هم به خدا. با شناختی که ازش داشتم مطمئن بودم برخورد بدی نمی‌کنه و درست همونم شد. با اخمت روی صندلی بلند شد و همونجور که نگاه می‌کرد به نازی تشر زد. نازنین جانمو، شما برو خونه. نازی موهای شرابی کس خورده‌شو با شتاب پشت گوشش زد. اما آخه اما آخه نداره. برو خسته‌ای. امشب یکی از پسرا پیشش میمونه. معلوم بود حاجی سعی داره نازی رو دست به سر کنه. اما نازی پروتر و سمشتر از این حرفا بود. سرتق به همون نزدیک شد و دست دور بازوی حاجی حلقه کرد. عمو جون، بذار بمونم. برم خونه از دوریش دق میکنم. به صورت زیبا و بی‌نقصش نگاه کرد. آرایش مرتب و ملایمی داشت و سر و وضعش به قدری تمیز و مرتب بود که انگار نه انگار عشقش 2 روز روی تخت بیمارستان افتاده و از مرگ نجات پیدا کرده. اما چنان چشماش رو حلقه می‌کرد و اشک تمساح می‌نشوند روی پلکاش که هر کسی می‌دیدش باورش می‌شد که روی دلش کرور غم خوابیده. به تصویر پیش روم خیره شدم. ترکیب حاجی با کت و شلوار توسی کهنه و رنگ رو رفتش، با اون ریش و سیبیل تقریبا بلند و شکم برقلمبیده، در کنار نازی با اون پالتوی چرم قهوه‌ای و موی بلند شرابی و شال کرم، درست شبیه به ترکیب بشقابی پلو و قیمه بود با چند قاش پیتزا.
همینقدر ناهماهنگ. حاجی نفس عمیقی کشید و تسبیح شامقصود توی دستشو چند دوری تاب داد. خیلی خوب. پس برید تو حیاط، بذارید من با این دختر چند کلم حرف حساب بزنم. تا نازی خواست مخالفت کنه، حاجی دوباره اخم کرد. اخمی که تومنی 2000 فرق داشت با اخمای دیگش. اخمش نرم بود و بدون ذره خشونت و همین نشون میداد که نازی چقدر براش عزیزه. گفتم برو نازنین. نازی گرچه دلش با رفتن نبود، اما به اجبار با پسرا رفت. با حاجی که تنها شدم، نفسمو توی سینه حبس کردم. بهت نگفتم دیگه دم پر پسر من نپلک؟ آب دهنمو قورت دادم. بله، گفتید. نگفتم ازش فاصله بگیر تا کار دست خودتو ما ندی؟ سر به زیر انداختم و لبم رو گزیدم. خیلی خوب. خب الان اومدی اینجا چی بگی؟ اومدی معذرت بخوای؟ آب دهنمو قورت دادم و گفتم راستش اومدم رضایت بگیرم شوهرمو آزاد کنید. دیدم که جفت ابروهای پرپشتش پرید هوا. واسه همین قبل از اینکه حرفی بزنه خودم از مرام و عقدمون گفتم که بدتر جری شد. زدین پسر منو ناکار کردین، بعد خودتون با خیال راحت رفتین به زندگیتون رسیدین. نه اصلا حاجی، به خدا قصد ما این نبود. بابک اون شب حالش خوش نبود. نازی خانم ردش کرده بود و بابک اصلا تو حال خودش نبود و همه چیزا از چشم من میدید. اونم بی دلیل. به خدا میخواست بیعفتم کنه که مرام رسید و خواست نجاتم بده. حاجی، به خدا ما نمیخواستیم. حاجی عصبی دستشو آورد بالا. زدین ناقصش کردین بس نبود. حالا اگه متجاوز بودنم بهش میبندین؟ ارغوان، تو 2 سال تمون نون و نمک منو خوردی. پس لطفا نمک به حروم نباش. اگه هر وقت دیگه ای بود و گوشتم اونجوری زیر دندونش گیر نبود، نمیذاشتم حرفی توی دلم بمونه و بهش میگفتم که من 2 سال زحمت کشیدم، نون بازوی خودمو خوردم. نه نمک تو رو که اگه راستی نمک پرور بودی، من واسه 2 قرون پورو نمیزدم به پسر تو، زندگیم اینجوری به گل نمیشست. اما به زور چش روی تمام حرفاش بستم و زبونمو گزیدم. حاجی، دروغ نمیگم به خدا. الانم هر کاری بگید میکنم. پاتونم میبوسم. به خدا اگه خسارتم بخوای جور میکنم. ولی نذارید مرام بیفته زندون. آخه من جز اون کسی رو ندارم. به خدا اون فقط میخواست منو نجات بده. آخ که اصلا دوست نداشتم جلوش انقدر خودمو خار و خفیف کنم. ولی چاره چی بود؟ واسه نجات مرامم باید به هر دری میزدم. حتی اگه اون در جهنم بود. اجازه دادم اشکام بریزه و هیچ خجالت نکشیدم از نگاه متحیر حاجی. اجازه بدیم برم دیدنش. شاید با دیدن من و شنیدن حرفام یه چیزی یادش اومد. حاجی مرد از سر تکون. برو، ولی زود تمومش کن تا حاج خانم نیومده. رفته نمازخونه نمازشو بخونه، قلبش هم مریضه. تو رو ببینه حالش بد میشه. زود تمومش کن. نزار پشیمون بشم از اینکه بهت اجازه دادم بری پیشش. به زور لبخندی زدم و پاتون کردم سمت اتاق و ضربه آرومی به در زدم و وارد شدم. پرستاری جوان بالای تخت وایساده بود و با باند پیچی دور سر بابک ور میرفت. آروم سلام کردم که اول پرستار نگام کرد و بعد بابک. چنان خیره شد به صورتم که تمام تنم شروع کرد به لرزیدن. خاطره تلخ اون شب جوری پیش چشمم زنده شد که احساس کردم جون از تنم داره میره. عین مترسک جلوی در وایساده بودم و نگاش میکردم که پرستار لبخند ظریفی زد و هولم داد سمت تخت. معلومه خیلی دلتنگ بودی یا؟ نگام خیره به نگاه بابک بود. جوری که بابک خیره و با خشم نگام میکرد مطمئن شدم منو یادش میاد. بیا تو، نترس. با این حرفش دلم هوری ریخت. پرستار چند لحظه‌ای مشکوک نگامون کرد و بعد از اتاق بیرون رفت. یه قدم برداشتم سمت تخت و پرستار در اتاق و پشت سرش بست. خوبی؟ مهمه واسط؟ هول خندیدم. پس منو یادت میاد. خواست قهقهه بزنه که از در صورتش جمع شد. آلزایمر که نگرفتم. فقط اتفاقات اون شب یادم نمیاد. اخ کردم و گفت هیچ کدومو. فقط یادم تولد نازی بود و تو نوشیدنی پخش میکردی. نمیدونم چرا حس میکردم دروغ میگه و خیلی هم خوب همه چیز یادشه. واسه همین گفتم یعنی میخوای بگی حتی یادت نیست نازی چطوری درخواست ازدواج تو رد کرد؟ اخماشو تو هم کرد. نه. الان تو اومدی اینجا که حافظه منو برگردونی؟ نه. راستش اومدم ازت خواهش کنم شکایت تو پس بگیری. پوزخندی زد و گفت تو چی کاره حسنی اون وقت؟ جرئت نداشتم بهش بگم زن مرامم و همه کاره یه حسن. اما نفس عمیقی کشیدم و اسممو جذب کردم. ما دیروز عقد کردیم. من الان زن مرامم و اون شوهر منه. بابک، یه لطفی در حق من بکن و از شکایت صرف نظر کن. به خدا اگه چی؟
چنان با تعجب پرید وسط حرف که ته دلم خالی شد و گفت چی؟ گفتی عقد کردین؟ ترسیده سر تکون که اخمی نشست ما بین ابروهاش. نازی خبر داره؟ آره خبر داره. پوزخند زد و چشماشو با حرص هم فشار داد. پس واسه همین اصرار داره رضایت ندم. ای خدا، من چقدر بدبختم که فکر میکردم واسه من ناراحته. نگو نازنین خانم نمیخواد مرام آزاد بشه و بره سر وقت زنش. پوست لبمو به دندون گرفته بودم و نگاش میکردم. نمیدونستم اوضاع داره به نفع من پیش میره یا به ضررم. ارغوان، شکایتمو پس میگیرم، ولی یه شرط دارم. مضطرب نگاش کردم. من هیچ خاطره خوشی از شرط بندی با تو ندارم آقا بابک. آخریشم همون مهمونی که نزدیک بود آبرو عفتمو به خاطرش به باد بدم. رنگ صورتش که سرخ شد و عرقش روی پیشونیش نشست مطمئنم کرد که همه چیزو یادش میاد، ولی خودشو زده به اون راه. رضایت میدم، ولی قول بده دست مرامو بگیری و واسه همیشه از این شهر بری. ناباورانه نگاش کردم. تو رو خدا راست میگی؟ بدون اینکه بهم نگاه. قول بده ارغوان. خندیدم و یه قدم دیگه بهش نزدیک شدم. قول میدم. اصلا میرم دهاتشون زندگی میکنم خیال تخت. قول میدم نازی تا آخر عمرش دیگه مرامو نبینه. توی اون لحظات من از ذوق روی پای خودم بند نبودم. ولی حال بابک چندان تعریفی نداشت. برو بیرون دیگه. خستم، میخوام استراحت کنم. صورت خیس از اشک شوقمو با دست پاک کردم و گفتم نمیدونم چه جوری ازت تشکر کنم. چشماشو بست و سرشو چرخون و خیره شد به پنجره رو به حیاط و گفت تشکر نمیخواد، فقط حلالم کن بابت تمام بلاهایی که به خاطر یه عشق احمقانه سرت آوردم. نمیدونم چرا یهو بغضم گرفت. از دیدن اون حجم از مظلومیت یهویش بود یا صدایی که از شدت غم خش افتاده بود. نمیدونم، فقط اینو میدونم که زیر لب گفتم حلالت کردم. بابک چشماشو بست و من با گریه از اتاق زدم بیرون. به محض بستن در سینه به سینه حاجی در اومدم که انگار تمام مدت گوش وایساده بود. صورتمو پاک کردم و لبخند خجلی زدم. حاجی، پسرتون میخواد رضایت بده. خواهش میکنم کمک کنید مرام زودتر آزاد بشه. پیرمرد که حالا انگار تازه متوجه خطای پسرش شده بود نگاهش از چشمام میدزدید. باشه، تو برو اینجا نمون، من کاراشو میکنم. فقط یه سوال ازت دارم. منتظر و مشتاق نگاش کردم. بفرمایید حاجی. دو طرفش رو با احتیاط پایید تا خیالش از نبودن آشنا تخت بشه و بعد صداشو پایین آورد و پچ پچ کرد. اون شب واقعا نازی درخواست بابک رو رد کرد. از خدا خواسته کل اتفاقای اون شب و واسه حاجی مو به مو بازگو کردم که باعث شد صورتش حسابی پکر بشه. خیلی خوب، میتونی بری. نگران نگاش کردم. انگار دم آخر تازه یادم افتاده بود که ممکنه حاجی و بابک زیر قولشون بزنن. واسه همین گفتم حاجی نزنید زیر قولتون. به خدا من خیلی... برو دختر، برو. یه شهر رو اسم من قسم میخورن. برو که فردا نشده شوهرت خونه بر دلته. ازش تشکر کردم و به حالت دو از بیمارستان زدم بیرون. اونقدر خوشحال بودم که حتی فرید تفلک رو هم فراموش کردم و دویدم سمت خیابون تا تاکسی بگیرم که یهو صدام زد. ارغوان، هی ارغوان، کجا میری؟ چرخیدم سمتش. کنار وانتش وایساده بود و واسم دست تکون میداد. سوق زده راه افتادم سمتش و نرسیده بهش مژده دادم. راضی شد. فرید، راضی شد. باورت میشه؟ مرا فردا آزاد میشه. با ذوق من فریدم خندید و در ماشین رو واسم باز کرد. بشین بچه. بشین که الانه که بال در بیاری. بشین ببینم چی میگی. نشستم و فریدم پشت فرمون نشست و بدون اینکه ماشین رو روشن کنه زور زد بهم تا ماجرا رو واسش تعریف کنم. منم منتظرش نذاشتم. حرفم که تموم شد فرید اخمی کم عمق ما بین ابروهاش بود که دلیلش رو نمیدونستم. خب الان میخوای چیکار کنی؟ شونه بالا انداختم. نمیدونم. میخوام برم دیدن مرام. باشه میبرمت. ولی لطفاً درباره رضایت و این چیزا چیزی به برادران و مادریش نگو تا خودش بیاد. بذار خرتون از پل بگذره بعد. تون سر تکوندم و فرید با همون صورت اخمو ماشین رو روشن کرد و راه افتاد. آخ که دل تو دلم نبود تا خبر آزادیشو بهش بدم. ذوق آزادی مرام و زنده بودن بابک و ختم به خیر شدن قائله کاری با هم کرده بود که دیگه هیچ اهمیتی به دروغ مرام نمیدادم. اصلا مگه مهم بود؟ من الان زن کسی بودم که از اعماق وجودم دوستش داشتم و خب چه اهمیتی داشت همچین دروغ کوچیک یا حتی بزرگی. مرام از سر خواستنم تن به اون کار داده بود و فقط همین واسه من اهمیت داشت. جلوی در آگاهی که وایسادیم تو دلم ولوله‌ای به پا شد که احساس تهوع بهم دست داد که با حرف فرید به خودم اومدم. ارغوان، آوردمت ولی چون بازداشت موقته بعید میدونم بذارن بری ملاقات.
بوق کرده و ناراحت نگاش کردم. وای فرید، نگو تو رو خدا. هر دو با هم پیاده شدیم و بعد از کمی بگو مگو با سرباز جلوی در وارد ساختمون شدیم. اما همونطور که فرید پیش بینی کرده بود اجازه ندادن بریم ملاقاتش و فقط خبر دادن که باید واسش وکیل بگیریم. ارغوان، مطمئنی حاجی اجازه میده بابک رضایت بده؟ میترسم ما دست به کار نشیم و اونا هم کاری نکنن. اینجوری همه چی بدتر میشه ها. از شدت دلشوره پوست لبمو به دندون گرفتم و گفتم نمیدونم. من الان جز خدا هیچ کسی رو ندارم. امیدم به خودشه. باید به خودش توکل کنم. نگفتم امیدم به تو هم هست که مبادا بخواد بیشتر از اون خودشو تو زحمت بندازه. من باید یه راهی پیدا میکنم. به بابا علی خبر میدادم پشت سرش چه خبره. واسه همین از فرید خواستم ببرتم خونه. گفتم تا فردا صبح صبر میکنم ببینم حاجی چی کار میکنه. سر راه فرید یه چیزی گرفت تا بخوریم. از اینکه حواسش به گرسنگی من بود شرمنده و خجل بودم و البته متشکر. نزدیکای عصر بود که رسیدیم جلوی در خونه. فرید، نمیدونم چجوری ازت تشکر کنم، ولی امیدوارم تو روزای شادی واسه جبران کنم. لبخند شیرینی زد و با هم خداحافظی کرد. از ماشین که پیاده شدم با وجود اینکه اصلا دلم نمیخواست با خاتون و مراد زیر یه سقف باشم، کلید انداختم و وارد ساختمون شدم. تمام مدتی که پله ها رو سلانه بالا میرفتم تو دلم دعا میکردم برگشته باشنده تا من مجبور نباشم ساعتهای تنهاییم تا اومدن مرام رو با اونها پر کنم. اما زهی خیال باطل. پشت در ورودی خونه که وایسادم صدای قهقهی از ته دل خاتون تو گوشم پیچید. نمیدونم چرا بی خود و بی دلیل دلشوره افتاد به جونم و آهسته کلیدو تو قفل در چرخوندم و وارد خونه شدم که ای کاش وارد نشده بودم. حیف تو نبود زن آقام شدی آخه دختر. میومدی میشدی زن دوم خودم. خاتون دوباره قهقه زد. دیگه اینقدر هم بدبخت نشده بودم بیام بشم هووی اون زن منگول تو. اینجوری لاغر زن علیم و سوگلیش. تو هم که هر از چندگاهی به مرادت میرسی. مراد جوری خندید که از شدت انزجار مو به تنم سیخ شد. با پای لرزون قدم برداشتم سمت اتاق خواب مرام. وقتی رسیدم پشت در نیمه باز اتاق از لای در چیزی دیدم که تا دارم از ذهنم پاک نمیشه. با دست جلوی دهنمو گرفتم که جیغ نکشم و پشت در قایم شدم تا مبادا متوجه حضور من بشن. چی کار باید میکردم؟ جیغ و داد میکردم و آبروشونو میبردم که قرار بود به دادم برسه. اصلا کی حرفمو باور میکرد؟ قطعا هیچ کس. مرام که اونقدر مراد و قبول داشت که اگر این صحنه رو به چشم خودش هم میدید به چشماش شک میکرد، نه به خاندادشش. بیچاره علی بابا که دلش خوش بود خاتون چراغدار خونه و خانواده‌شه. از موندن توی اون محیط حالم داشت به هم میخورد. واسه همین آروم و نوک پا برگشتم سمت در ورودی و از خونه زدم بیرون. مات و سرگردون جلوی در خونه وایساده بودم و به چیزی که با جفت چشمام دیده بودم فکر میکردم. باید چی کار میکردم؟ زنگ در رو میزدم تا خودشونو جمع جور کنن و بعد وارد خونه میشدم و به روی خودم نمی آوردم. ولی مگه میتونستم با اون دوتا آدم کثیف زیر یه سقف بمونم؟ به خدا که نمیتونستم. ولی خب جایی هم واسه رفتن نداشتم و همین بیکسی باعث شد روی پله ها بشینم و بزنم زیر گریه به حال خودم که جز خودم کسی رو نداشتم، به حال مرام که دلش خوش بود خاندادشش پیگیر کاراشه و گریه برای بابا علی. جوری حالم خراب بود که انگار به من نارو زده بودن. عین ابر بهاری اشک میریختم و اصلا حواسم نبود که هر آن ممکنه یکی از همسایه ها از اونجا رد بشه که یهو صدای بحث و بگو مگوشون باعث شد عین فنر از جا بپرم و بیفکر بدوم سمت پاگرد بالایی که چیزی نمونده بود برسه به پشت بوم ساختمون. پشت نرده ها نشستم و پناه گرفتم، ولی هنوز در ورودی خونه رو میدیدم که به دست مراد باز شده بود. کجا میخوای بری آخه عزیزم؟ ولش کن، هر گوری رفته باشه خودش برمیگرده. خب نمیشه اینجوری، میترسم بره کار دستمون بده. مراد میخواست از ساختمون خارج بشه و خاتون دستشو گرفته بود و اجازه نمیداد. چه کاری از اون دختره ماست برمیاد آخه؟ بیا تو بابا، بی خودتو تو زحمت میندازی. بهت قول میدم تا 2-3 ساعت دیگه خودش برمیگرده. و اینطور شد که خاتون بالاخره موفق شد مرادو برگردونه تو خونه و در رو ببنده. نفس راحتی کشیدم و رو پله ها نشستم. ترجیح میدادم تا برگشتن مرام همونجا بالای راه پله بشینم، ولی با اون زن و مرد یه جا نفس نکشم. گرچه حرفش به زبون آسون بود. 1-2 ساعت اول راحت بود، اما همین که شب از نیمه گذشت سرما و تاریکی خلقم رو تنگ کرد. کنج دیوار نشستم و زانوهامو بغل کردم. کاش میشد چشممو ببندم و به محض باز کردنش برگردم به خونه روستا و همون چند دقیقه زندگی مشترک با مرام. ولی هر بار که فکر روی هم میذاشتم
تصویر خاتون و مراد جلوی چشمم نقش می‌بست و قلبم به تپش می‌افتاد و تنم خیس عرق می‌شد. تازه از تصویر بابک و نازی راحت شده بودم که حالا این تصویر جلوی چشمم نقش می‌بست. واسه همین سعی کردم به مامان فکر کنم، به عشقش با امیرعلی که ندیده دل باخته بودم بهش، به زندگی که هیچ وقت بهشون وصال نداده بود. اونقدر بهشون فکر کردم که نشسته روی پله‌های سرد خوابم برد و نفهمیدم کی صبح شد. با صدای داد و فریاد آشنایی چشم باز کردم. تمام سر و گردنم و تنم خوش شده بود و درد می‌کرد. یعنی چی که نمیدونی کجاست؟ مگه من نسپردمش دست شما خانده داشت؟ با وجود دردی که تو کل بدنم پیچیده بود گردن کشیدم و از لای نرده‌ها به در باز خونه نگاه کردم. مرام سینه به سینه مراد وایساده بود و نفس نفس میزد. چند باری پشت سر هم پر زدم تا مطمئن بشم بیدارم و چیزی که میبینم حقیقت داره. اون مرام بود. لب به دندون گرفتم تا مبادا از سر سوق فریاد بزنم. پسر، زن تو ددریه. تقصیر منه. والا گفت میرم پی کارای مرام. ولی معلوم نیست از دیروز تا حالا کدوم گوری رفته که حتی شبم بر نگشته. تو هم با این زن گرفتنت. معلوم بود مرام داره از حرص منفجر میشه. چی میگه خانده داشت؟ ارغوان دیشب خونه نبوده؟ خاتون خنده پرهرسی کرد. نه نبوده. نیومد دیدن تو؟ نه نیومد. اون نایی که مرام با بهت و ترس گفت نشون میداد خاتون و مراد دارن موفق میشن تو شستن مغزش. ترسیده از رو زمین بلند شدم و سر خودم رو رسوندم به اونا. اول خاتون متوجه حضورم شد، بعد مراد. آخرین نفر مرام بود که سر چرخون سمتم و اول با تعجب و بعد با خشم سر زد بهم. کجا بودی ارغوان؟ زبونم بند اومده بود. نمیدونستم چی باید بگم و قطعاً هیچی بهتر از گفتن حقیقت نبود. چقدر اون لحظه دلم میخواست به جای دفاع کردن از خودم به آغوشش پناه ببرم و از خوشحالی گریه کنم و بهش بگم چقدر تو نبودش اذیت شدم. بهش بگم وقتی نیست چقدر احساس بی‌کسی میکنم. ولی به لطف مراد و خاتون من حتی از این لحظات هم محروم شدم. از شدت اضطراب انگشتامو به بازی گرفتم و به زور لب زدم. میشه باها تنها حرف بزنم؟ هرس قدم برداشت سمتم و از لای دندونایی به هم قفل شدش گفت میگم کجا بودی؟ آب دهنمو با ترس قورت دادم و نگاه نفرت باری به خاتون و مراد انداختم که با لذت به درگیری من و مرام زل زده بودن. به خدا همینجا بودم عزیزم. فقط به خاطر این دو نفر مجبور شدم کل شب و بالای پله ها بخوابم. اخم شدت گرفت. یعنی چی؟ میخوای بگی بیرونت کردن؟ تون سر تکون دادم. نه، خودم نخواستم باهاشون زیر یه سقف بمونم. داد زد. ارغوان، عقل تو از دست دادی یا منو خرفرش کردی؟ میگم کجا بودی؟ چی کار کردی که پسر حاجی یه شب شکایتشو پس گرفت؟ هان؟ رفتی با آرزوش رسوندیش؟ واسه لحظاتی فکر کردم از این دنیا رها شدم و بین زمین و هوا معلقم. یهو انگار یکی یه سطل آب سرد خالی کرد روی سرم. تهمت شنیدن از زبون کسی که عاشقشی به نظرم بدترین زخم زبون دنیاست. قلبم از این حرفش جوری سوخت که دودش به چشمام نشست و اشکم سرازیر شد. دلم میگفت فوش کنم به خودش و تمام بدبینیاش و تنهاش بذارم با دنیای کثیفی که واسه خودش ساخته بود. ولی عقلم اجازه نمیداد حتی یه قدم عقب برم. به زور دستشو گرفتم و کشوندمش سمت اتاق خواب و تقریبا داد زدم باید باهات حرف بزنم. لحنم چنان عصبی و مطمئن بود که مرام دیگه ممانعت نکرد و وارد اتاق شد. تخت به هم ریخته بود و لباسی که دیروز موقعی که از لای درونا رو دیده بودم تن خاتون بود کنار پا تختی روی زمین افتاده بود. با دیدنش لبخند بدجنسی زدم و در اتاق و پشت سرمون به هم کوبیدم تا با خیال راحت باهاش حرف بزنم. مرام لبه تخت نشست و با اخضر زد بهم. خب، جلوی پاش روی زمین زانو زدم و دست گذاشتم روی پاهاش و لبخند زدم. اولا بهت بگم از دستت خیلی دلخورم و این حرف آخرتم دلخوریمو چند برابر کرده، ولی الان وقتش نیست که ازت حساب پس بگیرم. اونو میذارم واسه وقت مناسب خودش. دوما باید خوب به حرفام گوش بدی تا تموم بشه. یعنی تا تموم نشده خواهش میکنم هیچی نگو. بذار کامل حرفامو بزنم بعد هرچی خواستی بگو. همچنان با اخم نگاه میکرد که ادامه دادم. اون روزی که رفتی از خونه تا بتونم حمام کنم یادته؟ سر تکون داد. تازه از حمام اومده بودم که مراد اومد. خیال کرد یه دختر خیابونیم. اون بسته رو از جیبش در آورد و خواست. مرام عصبی دستمو پس زد. ارغوان، حرف دهنتو بفهم. چرا چرت و پرت میگی؟ نکنه میخوای با این حرفا شب بیرون موندن تو توجیه کنی. ناامید نگاش کردم و به زور بغضی رو که چند لحظه قبل بیخ گلوم اومده بود و پسش زده بودم و حالا دوباره سر و کلش پیدا شده بود و پس زدم. قرار شد بذاری حرفمو بزنم. خب،
نفس عمیقی کشیدم و ادامه دادم. اون روز خانداداشت خیال میکرد من یه دختر هر جاییم و میخواست یه کام ازم بگیره که خب شکر خدا تو به موقع رسیدی. مرام، حالا اینو میگی مراد اشتباه فکر کرده، ولی اون روز توی ده، همون روزی که فخری ماما واسه معاینه من اومده بود، همون روز بعدش مراد دوباره تنها گیرم انداخت. اونجا دیگه میدونست من نامزد تو هم و خاطرمو میخواد، ولی گفت چطور بگم؟ به خدا که روم نمیشه. اما گفت حاضر واسه یه شب بودن با من کل ارث بابا علی رو بده. صورت مرام با این حرفم از حرص شده بود رنگ بادمجون و رگ کنار شقیقش جوری بیرون زده بود که با چشم لب زدنش رو میدیدم و یه جورایی پشیمون بودم از حرفی که زده بودم، اما به خدا که راهی جز گفتن حقیقت نداشتم. مرام عصبی بازومو گرفت و به زور بلندم کرد و نشوندم کنار خودش و با صدای آرومی که از شدت حرص می‌لرزید گفت چرا اینا رو الان میگی ارغوان؟ اگه راست میگی چرا همون وقت نگفتی تا ارث بابا علی رو خرج کفن و دفنش کنم؟ بغضی خندیدم. باورت میشد مگه؟ همین الانشم حاضرم قسم بخورم تو سرت یه جنگ تن به تن بپا شده بین من و مراد. جنگ نابرابری که یه طرفش زن عقدی یه روزته، طرف دیگه‌اش خاندادش عزیز کردت. نگفتم چون مطمئن بودم باور نمی‌کنی. الانم اگه اتفاق دیشب نیفتاده بود بازم بهت نمیگفتم، چون ترجیح میدادم عین یه راز با خودم به گور ببرمش. چه اتفاقی؟ میترسیدم از چیزی که میخواستم تعریف کنم، ولی واسه دفاع از خودم و زندگیم چاره ای نداشتم جز رو کردن دست مراد و خاتون. واسه همین نفس عمیقی کشیدم و چشمامو رو هم گذاشتم و ماجرای روز قبل، از اون لحظه‌ای که با فرید حرف زدم و با خاتون دعوا کردم تا شب و اون صحنه‌ای که دیده بودم واسش گفتم. چشمامو که باز کردم اما دیدم رنگ اونقدر کبود شده که از گفته خودم پشیمون شدم، چون با دیدن اون چهره مطمئن شدم آتیشی به پا کردم که دودش تو چشم خودمم میره. مرام با حرص چش روی هم فشار داد و دست مو شدش و روی زانوی خودش کوبید. به روح مامان نسرین قسم بخور تموم اینا که گفتی راست ارغوان. تو رو خدا. چند لحظه با دلخوری نگاش کردم. چرا من باید برای اثبات خودم روح مادر بیگناهمو قسم میخوردم؟ سکوت که کردم چشماشو از هم باز کرد. سفیدی چشماش به اون نشسته بود. جوری با خشم نگام میکرد که از سر ترس قسم خوردم. مرام که انگار فقط منتظر قسم من بود، عین فنر از جا پرید و هجوم برد سمت در و من با دیدن اون حال و روزش بند دلم از ترس پاره شد. وحشت زده دویدم سمتش تا دستشو بگیرم که با حرص پسم زد و هوار کشید. هی زنی که یه هر جایی، تو کی قرار دست از زندگی من و خانواده‌ام بکشی؟ آقامو بدبخت کردی بس نبود رفتی سر وقت مراد. تو چشم برهم زدنی مرام حمله کرده بود به خاتون و گیسه بلندش رو توی چنگش گرفته بود و دورش میداد. خاتون هم در حالی که جیغ میکشید میگفت چته وحشی؟ زن هر جاییت وارد کرده؟ یکی دیگه شب تو خیابون مونده منو میزنی؟ چه مرگت روانی؟ مراد تلاش میکرد خاتونو از دست مرام نجات بده، ولی اون جلوی چشم مرامو گرفته بود. آروم باش مرام، چیکار به این زن بدبخت داری؟ با این حرف مراد انگار مرام رو برق گرفت که هرسی خاتونو پرت کرد روی کاناپه و سینه به سینه مراد ایستاد. به این میگی بدبخت؟ یادت رفت این زن باعث شد مامان دق کنه؟ یادت رفته چقدر بی بهونه و با بهونه اومد خونمون تا آخر آقامو خام خودش کرد؟ مراد، این زن باعث شد مامان از غصه دق کنه. نه خیر آقا مرام، تو باعث شدی مامان دق کنه. تو اگه مثل خاله خان باجیا نمیرفتی خبر آقام و معشوقش رو به مامان برسونی اون اتفاق نمیافتاد. الکی هم گناه خودتو گردن این زن ننداز. با این حرف مراد یه صورت مرام جوری در هم شد که حس کردم کل غم دنیا تلمبار شد رو دلش. واسه همین قدم برداشتم و کنارش وایسادم تا شاید بتونم مرهم دردش بشم. اما همون لحظه خاتون درست عین شیر زخم خورده از جا پرید و دیوونه‌وار حمله کرد به مرام. تو باعث بدبختی من و مرگ مادرتی. تو اگه زبون به دهن میگرفتی و خبرچینی نمی‌کردی الان هم مادرت زنده بود، هم من زن یه پیرمرد پیزوری نبودم. خاتون با خشم به سینه مرام مشت میکوبید و جیغ میکشید. با دهن باز در حالی که حرفایی که میشنیدم و باور نداشتم به صورت خیس از عرق مرام نگاه کردم. انگار اصلا تو این دنیا نبود. به زور خاتون رو ازش جدا کردم و داد زدم بسه، نمیبینی حالش بده؟ خاتون اما با لذت خندید. حقشه، اون باید زجر بکشه، اون باعث بدبختی همه ماست. بازوی مرامو گرفتم و صداش زدم. مرام خوبی؟ جوری نگام کرد که انگار نمیدونست کجاست و چی به سرش اومده. چند لحظه‌ای به من خیره شد و چند لحظه‌ای به مراد و خاتون و بعد از مدت کوتاهی که گیج و گنگ نگاشون کرد بالاخره با اخمای تو هم
لب باز کرد. بچه بودم. هیچی حالیم نبود. خیال میکردم عاشق آقام شدی. اما الان دیگه عقلم میرسه. حالیم تو یه زن مریضی که برات فرق نداره تو بغل آقام بخوابی یا مراد یا من. تو فقط میخوای تمام مردای زندا رو از راه بدر کنی و به خودت ببالی که آره من خوشگلم. من تونستم بهتر از زن یارو بهش برسم. تو مریضی خاتون. یه مریض روحی روانی. مراد اخ کرده یه قدم به مرام نزدیک شد. حرف دهنتو بفهم مرام. این چرت و پرتا رو زنت بهت خورونده؟ قبل از اینکه مرام بخواد حرفی بزنه خودم پیش دستی کردم. دیشب وقتی رسیدم خونه دیدمتون تو اتاق مرام. واسه همین تا صبح تو راه پله خوابیدم. مراد جا خورد و صورتش به وضوح رنگ به رنگ شد. ولی خاتون خودشو نباخت. خوب قصه‌ای واسه توجیه ولگردی خود سرهم نکردی ارغوان خانم. چجوری میخوای حرفتو ثابت کنی؟ اگه اینجوریه که منم میگم که تو رو با پسر حاجی رو تخت بیمارستان دیدم. حرفش تموم نشده قبل از اینکه مرام بخواد چیزی بگه دویدم سمت اتاق و لباس خاتون رو برداشتم و برگشتم تو پذیرایی. به خدا راست میگم حتی دیدم این تنت بود. کمی ترسید ولی بازم خودشو نباخت. اون مال من نیست. گناه خودتو گردن من ننداز ارغوان خانم. نگاه ترسیده‌ای به مرام انداختم که منتظر نگاه میکرد. جوری که انگار میگفت زود باش حرفتو ثابت کن. واسه همین گفتم به خدا دروغ نمیگم. مطمئنم ست این لباس الان تنشه. با همین رنگ و همین مدل. اصلا ممکنه همین الانم پاش باشه. من از خاتون میترسیدم. از اون همه رنگ و ریایی که داشت، از اون همه مکر و حیله‌ای که بلد بود سوار کنه میترسیدم حرفی بزنه یا کاری کنه که زندگی نوپای من از هم بپاشه. واسه همین هرچی شرم و حیا داشتم کنار گذاشتم و حمله کردم بهش تا لباسشو از تنش در بیارم که جیغ بلندی زد و پشت سر مراد قایم شد. چه غلطی میکنی ارغوان؟ راستی تو چقدر بی‌حیایی. میخوای جلوی چشم دوتا مرد نامحرم لباس از تن زن مردم در بیاری؟ مراد جوری نقش بازی میکرد که هر کس دیگه ای هم جای مرام بود باورش میشد. وحشت زده برگشتم و به مرام نگاه کردم. به خدا دروغ نمیگم. عصبی و با اخم نگاه میکرد. نمیدونستم چی در انتظارمه که گفت زود از خونه من برو بیرون. بهت زده نگاش کردم. با خشم خیره شده بود تو چشمای مراد و وقتی دیدیش تکونی نمیخوره دوباره داد زد یالا از زندگیم گم شید بیرون. مراد اخم کرد. پسر حالیت داری با کی حرف میزنی؟ مرام پوزخند زد. آره با دوتا خائن. دیگه نمیخوام چشمم به چشمتون بیفته. اگرم میبینید رسواتون نمیکنم فقط واسه خاطر اینه که نمیخوام بابا علیم عین مامان دغمرگ بشه. فقط میخوام از زندگیم گم شید و دیگه تا عمر دارم دلم نمیخواد ببینمتون. مراد اما انگار نمیخواست کوتاه بیاد چون با جستی طلبکارانه حمله کرد به مرام و یقه پیرهنش رو چنگ زد. تو واسه دروغای این زنی که تازه 2 روز اومده تو زندگیت خانداداشتو میزنی کنار؟ خجالت نمیکشی؟ مرام هرسی یقه پیرهنش رو از تو مشت مراد کشید بیرون و پوزخند تلخی زد. گیری ارغوان دروغ میگه. اون بسته کوفتی که کنار تخت افتاده رو میخوای چجوری لاپوشونی کنی؟ مثلا خانداداش وقتی امانت من شب و تو راه پله خونم خوابیده بود تو تا صبح چند بار ور دل زن بابات بودی. ها خانداداش آخر حرفش همچین با حرص به زبون می آورد که صداش میلرزید. مراد صورتش سرخ شده بود ولی همچنان خودشو نمیباخت. اما خاتون انگار از این وضع لذت میبرد که با لبخند نگاهشون میکرد. اصلا این زن رو درک نمیکردم. نمیدونستم چی تو سرش میگذره که اینطور با وقاحت وایساده و بدون ذره خجالت یا حتی ترس نگاهشون میکنه و لبخند میزنه. چرت نگو. اونا مال من نیست. آره تو درست میگی خانداداش. اصلا هم چشمت پی نامزد من نبوده و نمیخواستی کل ارث بابا رو بالاش بدی. اینا همش توهم منه. با این حرف مراد رو چرخون سمت من و نگاه میرغزواری به هم انداخت که قلبم فرو ریخت. این دگوری این حرفا رو بهت یاد داده؟ آخه این یه پاره استخون چیه که من بخوام؟ مرام اجازه نداد حرفش رو کامل کنه و عصبی هلش داد سمت در ورودی خونه. خفه شو دیگه. واسه هرچی هیچی بهت نگفتم. فکر میکنی گاوم حالیم نیست؟ من اگه از اون خونه ای کوفتی زدم بیرون واسه خاطر کثافتکاری شما دوتا بود. واسه این بود که ترسیدم دوباره یه چیزی بگم و یه پشیمونی بار بیارم. اما الان پای ناموسم وسطه. دیگه نمیخوام ببینمت. یالا وسایلتو جمع کن و گم شو. هری. مراد غرید. برو خاتون. برو وسایلتو جمع کن بریم. من به وقتش به حساب این پسره نمک نشناس میرسم. چند دقیقه بیشتر طول نکشید تا خاتون لباسشو بپوشه و کت مرادو بیاره. وقتی از در خونه میرفتم بیرون، خاتون جوری به مرام نگاه که انگار از دیدن اون حال زارش لذت میبرد.
به محض اینکه صدای بسته شدن در خروجی ساختمون اومد، بازوی مرامو گرفتم و زل زدم تو صورتش. خوبی عزیزم؟ سر تکون داد. آره، ولی رنگ پریده و صورت خسته و شونه‌های افتاده‌اش نشون میداد که اصلا خوب نیست. واسه همین کشوندمش سمت کاناپه و به زور نشوندمش و گفتم همه چی تموم شد عزیزم. دیگه بهش فکر نکن. نگاه کلافه‌ای به دور تا دور خونه انداخت. زندگیمو به گند کشیدن. حالم از همه جای این خونه به هم میخوره. فهمیدم منظورش چیه. واسه همین به زور لبخند زدم تا نفهمه حس منم به اون اتاق خواب همینه. غصه نخور جونم. تو یه دوش بگیری من همه جا رو تمیز میکنم. غمگین نگام کرد. ارغوان، زندگی ما کی قرار رنگ آرامش بگیره؟ خندیدم و از کنارش بلند شدم. از همین لحظه فقط باید خودمون یه تکونی به خودمون بدیم. رفتم سمت اتاقش و از توی کشوی کمد حوله و لباسی واسش درآوردم و برگشتم تو پذیرایی. پاشو عزیزم، پاشو یه دوش بگیر. قول میدم وقتی برگشتی هم خونه مرتب باشه، هم صبونه حاضر باشه. باشه جونم. فقط بذار قبلش یه تماس با بابا علی بگیرم. میخوام بهش بگم خونه رو بفروشه و پولشو برامون بفرسته. دلم میخواد از این خونه بریم. با پول اون خونه و پول پیش این خونه میشه یه جایی بهتر تو تهران خونه گرفت. دست باچه شدم و کمی منومن کردم. اما من به بابک قول دادم که میریم روستا زندگی کنیم. با این حرفم چنان اخ میکرد که خودم حرفمو عوض کردم. پسر حاجی منظورمه. خب به خاطر اینکه نازی دیگه تو رو نبینه ازم قول گرفت از تهران بریم. چشمای خستش رو ریز کرد. فقط همین؟ یعنی میخوای بگی به همین راحتی حاضر شد شکایتش رو پس بگیره و اعتراف کنه که خودش میخواسته خودش رو از بین ببره؟ آره، وقتی فهمید ازدواج کردیم خوشحال شد. یعنی در اصل از اینکه نازی ماجرای ازدواج ما رو ازش مخفی کرده بود ناراحت شد. مثل اینکه نازی نمیخواسته تو آزاد بشی. کلافه سر تکون داد. تو رو خدا زندگی منو ببین. چجوری شده مسخره دست دوتا زن؟ نشست با یه تلفن و شماره خونه رو گرفت. اما همونطور که فکرشو کرده بودم مرام هیچی از اتفاقای افتاده توی خونه بهش نگفت و فقط بهش سپرد خونه رو بفروشه. چون من ترجیح میدادم تهران زندگی کنم. وقتی بابا علی قول داد تو اولین فرصت پول فروش خونه رو براش بفرسته، با ایما و اشاره ازش خواستم چمدون ما رو هم بفرسته. گوشی رو که قطع کرد نفس راحتی کشید. حوله دادم دستشو به زور حولش دادم تو حمام. دنبال یه فرصت بودم تا به دور از چشمش کل خونه رو بسابم. خونه یه نقلیمون کاملا تمیز و مرتب شده بود و چای تازه دم روی کتری بود که مرام از حمام در اومد. حوله دور کمرش پیچیده بود و حوله کوچیک‌تری هم روی سرش انداخته بود و سعی داشت خشکشون کنه. خجالتو کنار گذاشتم و رفتم سمتش. دستامو دور کمرش حلقه کردم و گفتم خوشحالم که کنارمی. وقتی نبودی حتی دلم نمیخواست نفس بکشم. نگاه خسته و بیرمقش رو بین اعضای صورتم چرخوند و لبخند کمجونی زد. گل ارغوانم، اگه تو نبودی من چی کار میکردم؟ خندیدم و گفتم من اگه نبودم تو اصلا تو این دردسرا گیر نمیکردی که. همپای من خندید و کشوندم سمت آشپزخونه. چی کار کنم دیگه؟ من تنم میخواره واسه دردسر. انگار حالا هوا شکم عوض شده بود که نشست روی صندلی و منم نشوند روی پاهاش و دستشو دورم حلقه کرد. دلم میخواست از اینجا به بعد زندگیمون فقط آرامش باشه و خوشی و خنده. روی صندلی روبرویش نشستم و طبق معمول واسه عوض کردن بحث بدترین حرف ممکن رو انتخاب کردم. آقا مرام، فکر نکن یادم رفته چه دروغ گنده‌ای بهم گفتی یا. اخ کرد و من با خنده ادامه دادم. فرید گفت که اون روز بهت خبر داده که حال بابک بد نیست. اما تو به من گفتی حالش رو به راه نیست و واسه همین فرار کردیم. یعنی میخوای بگی اگه میدونستی حال اون یارو خوبه زنم نمیشدی؟ یهو لبخندم و خوردم و جدی نگاش کردم. مردی که الان روبروم نشسته بود و با نگاه نگرانش زل زده بود بهم، کسی بود که توی سخت‌ترین روزای زندگیم پشتم در اومده بود و من با ذره ذره وجودم از اعماق قلبم میخواستمش. اما عاشقش بودم. حتما بودم که در نبودش اونقدر احساس غم میکردم و پریشون احوال بودم. ارغوانم، از اینکه گولت زدم تا زنم بشی ازم متنفری؟ دوباره خندیدم. تو چقدر خنگی پسر. من از خودم بود زنت بشم. از یه جایی به بعد منم دلم به دلت گیر کرده بود. ولی خب بلد نبودم نشونت بدم. الانم دلخوریم واسه اینه که با اون همه حال بد و ترس و هول و بلا ازدواج کردیم. لبخند شیرینی زد. یه لبخند درست شبیه به مرام روزای اول آشنایی. همون مرامی که بی دلیل و با دلیل می اومد رستوران تا منو ببینه. جبران میکنم واسط. بذار سال مامان نسرین تموم بشه. یه عروسی واسط میگیرم که تو خوابتم تا الان ندیده باشی. از جا بلند شدم تا قوری رو بردارم و با لحن آروم و مطمئنی لب زدم. من عروسی نمیخوام.
همین که یه خونه داشته باشم و با آرامش کنار تو زندگی کنم واسم بسه. همین که یه آشپزخونه باشه که اختیارش با من باشه. دیگه چی؟ برگشتم و نگاش کردم. دستیر چونش زده بود و با ذوق سر تا پامو نگاه میکرد. خونه آپارتمانی نباشه. دلم حیاط میخواد. دوست دارم بچه‌هامون تو حیاط بازی کنن و جیغ و دادشون کل محله رو برداره. در حالی که هنوز دستش زیر چونش بود و عشق تو نگاهش میخوندم گفت چند تا بچه؟ خندیدم و انگشتش هستم و خوابوندم و 4 تای باقی مونده رو نشونش دادم. 4 تا. 2 تا پسر، 2 تا دختر. دلم خانواده میخواد. خواهر و برادر میخواد. دلم کسب و کار میخواد. شلوغی میخواد. بغضم گرفت و نتونستم بگم دلم چیزی رو میخواد که خودم هیچ وقت نداشتم. یعنی میگی دلت نمیخواد درس بخونی و کار کنی؟ شونه بالا انداختم. نه، من دلم میخواد زن خونه باشم. چیزی که مامانم هیچ وقت نتونست باشه. به اینجای حرفم که رسیدم، بغضم سنگینی کرد و صدام دورگه شد. پشت مرام سرمو به پر کردن فنجونای چای گرم کرد تا متوجه گریه بی صدام نشه. چند لحظه بعد از اینکه بی خود با قوری بر رفتم، گرمای دستش رو دور کمرم حس کردم. سرش رو از بغل گوشم جلو آورد و گونه خیسمو بوسید. مگه من مرده باشم که گل ارغوانم اشک بریزه؟ آخ که حتی از فکر کردم بهشم قلبم تیر میکشید. واسه همین گفتم خدا نکنه. تو رو خدا اینجوری نگو. پس لطفاً گریه نکن. یه زندگی برات میسازم که جای مامان نسرینم زندگی کنی. روی حرف مرا میشد حساب کرد. مرا مرد روزای سخت زندگی بود و من اینو از قبل تجربه کرده بودم. 10 روز بعد بابا علی تماس گرفت و خبر داد که خونه رو فروخته و پولشو با چمدونمون سپرده دست رفیق مرام تا برامون بیاره تهران. تصمیم گرفتیم تا رسیدن چمدون به صاحب خونه خبر بدیم میخوایم خونه رو خالی کنیم تا پول پیشمون رو جور کنه. تا ما تو همین فاصله بتونیم بریم دنبال خونه بگردیم. مرام از صبح تا ظهر دانشگاه بود و به محض برگشتن ناهاری رو که با عشق پخته بودم کنار هم میخوردیم و از که میشد از خونه میزدیم بیرون و هر چی بنگاهی سر راهمون بود سر میزدیم و تا آخر شب میگشتیم و شب که به انتها میرسید برمیگشتیم خونه و تا دمدمای صبح هم میشستیم پای برگه های دانشجوها. مرام ترجمه میکرد و من پاک نویس. درست روزی که چمدون به دستمون رسید مرام خبر داد یه خونه حیاتدار نقلی پیدا کرده که اگر من پسندش میکردم میتونستیم با گرفتن وام ازدواج و کل پولمون خونه رو بخریم. حال خوش اون لحظه‌ام قابل توصیف نبود. مرام، خونه، خونواده. همین 3 تا تمام چیزی بود که یه آرزوی من و مامان بود. یه خونه که من خانومش بودم و قرار بود با مردی که عاشقشم توش زندگی کنم. آخ مامان، کاش بودی و میدیدی دخترت خوشبخت شده. یادمه ظهر یکی از روزای فروردین ماه بود که مرام از دانشگاه اومد و خبرشو بهم داد. اونقدر ذوق داشتم که نتونستم واسه خوردن ناهار صبر کنم. هولکی کتلتا رو لقمه گرفتم و مجبورش کردم ناهارمون رو تو راه بخوریم و سوار تاکسی شدیم. مرام یه لقمه گاز میزد و با خنده به منی که با ذوق به خیابون و محله ها زل زده بودم نگاه میکرد. اون چه میفهمید من چه حس و حالی دارم؟ من داشتم همزمان به آرزوی 2 نفر میرسیدم. آرزوی خودم و مامان. آرزویی که برای رسیدن بهش هر کاری کرده بودم و حالا درست وقتی بهش میرسیدم که دیگه هیچ اثری از مامان نسرین نبود. خونه جدید توی یکی از محله‌های متوسط تهران بود. کوچه‌ها شلوغ و محله‌ها شبیه به محله‌ای بود که توش بزرگ شده بودم. از تاکسی که پیاده شدیم لقمه دست نخورده هنوز تو دستم بود. ارغوان جان، ناهارتو نخوردی که؟ بی توجه به لحن شوخش تک تک خونه‌ها رو از نظر گذروندم. با توجه به توضیحاتی که مرام از 1 ساعت قبل داده بود، خونه ما باید اون نیمی بود که درش از همه کوچیک‌تر بود. همون خونه با در کرم قهوه‌ای. قبل از اینکه مرام حرفی بزنه با دست نشونش دادم. اونه؟ خندید و گفت خودشه. مطمئن بودم خودشه. میدونستم این خونه همونه که قرار منو به آرزوهام برسونه. قرار توش خانم خونه باشم و مادری کنم. قرار بود واسه خودم کس و کاردار بشم. دستمو گرفت و کلیدو تو قفل در چرخون. قبل از هر چیزی حیاط نقلیش به چشمم اومد. باغچه‌ای مربعی وسطش بود که توش بوته‌ای گل رز قرمز داشت. لبخندی زدم به پهنای صورت. خونه قدیمی بود ولی تازه بازسازی شده بود. مرام اما برعکس من از هر گوشش ایراد میگرفت و معتقد بود میتونیم با همین پول یه آپارتمان بهتر بگیریم. ولی من دلم گیر کرده بود. واسه همین چشمامو مظلوم کردم و لب ورچیدم. من قراره از صبح تا شب تو خونه باشم و با بچه‌ها سر و کله بزنم. پس حق بده نخوام توی آپارتمان در بسته بمونم. سرمستانه خندید و دستشو دور گردنم حلقه کرد و بوسه محکمی روی گونم نشوند. خوب یاد گرفتی چجوری خرم کنی یا؟ باشه. هر چی تو بخوای همون میشه. اصلا همین الان میریم قولامش میکنیم.
خوبه؟ ذوق زده بالا و پایین پریدم. خیلی خوبه. تو رو خدا زودتر کاراشو بکن، جا به جا بشیم. باشه جونم، عجله نکن. باید کلی وسیله بخریم. باید با حوصله پیش بریم. اما همون جور که قول داده بود، خونه رو همون روز قولنامه کرد و من از همون شب شروع کردم به جمع کردن وسایل. خوب یادمه اون روز داشتم دور هر بشقاب کاغذ باطله‌ای میپیچیدم و توی کارتون میذاشتم و مرام با خنده نگام میکرد که تلفن خونه زنگ خورد. همون جور که نگاهش به من بود، گوشی رو به گوشش چسبون. بله، تک تک کلمات مکالمه اون شبش رو یادمه. چی میگی؟ با صدای نگران مرام چشم از کارتون جلوم گرفتم و زور زدم به صورت پکرش. باورم نمیشه. آخه چرا؟ مگه ممکنه؟ بعد از چند لحظه سکوت بی حرف گوشی تلفن رو انداخت زمین و چشماشو روی هم فشار داد. ترسیده لب زدم. چی شده؟ نفسم رو توی سینه حبس کردم. قلبم چنان تون میزد که صدای ضربانش رو با گوشام میشنیدم. مرام، بگو چی شده؟ دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.